امشب در 24 ترامپ میگه یا آمریکا به ایران برمیگرده و کار رو تموم میکنه یا تهران توافق رو امضا میکنه. You saw that right now in Iran. Everything's gone. Their navy's gone. ترامپ میگه مردم ایران از جمهوری اسلامی بسیار خشمگینند و او هم عجله‌ای برای پایان دادن به جنگ با ایران نداره. انتشار گزارش‌ها از پیشرفت جدی در مذاکرات آمریکا و ایران. سپاه هشدار داده در صورت حمله جنگ رو فرامنطقه‌ای میکنه. همزمان با افزایش احتمال حضور ناتو در خلیج فارس، رویترز میگه بعضی کشتی‌ها برای عبور از تنگه هرمز مجبور به پرداخت پول به جمهوری اسلامی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت در حال حاضر تنها سوال درباره جمهوری اسلامی اینه که ارتش ایالات متحده کار رو تموم میکنه یا تهران سند رو امضا میکنه. دونالد ترامپ در مراسم فارغ التحصیلی آکادمی گارد ساحلی آمریکا گفت این کشور دیوار فولادی در دریا داره و هیچ کشتی بدون اجازه عبور نمیکنه. ترامپ ساعتی پیش هم درباره تنگه هرمز گفت که ایران باید این گذرگاه راهبردی رو باز نگه داره، اما برای انجام این کار عجله‌ای وجود نداره. ترامپ همینطور گفته که در ایران خشم و ناآرامی زیادی وجود داره و مردم این کشور در شرایط دشواری زندگی میکنن. You saw that right now in Iran. حالا در ایران میبینید اینو، همه چیشون رفته، نیروی دریاییشون از میون رفته، نیروی هواییشون رفته. تنها سوال اینه که آیا ما میریم و کار رو تموم میکنیم یا اینکه این سند رو امضا میکنن. ببینیم چی میشه. به هر حال ما یک کشور جذاب هستیم، قوی ترین نیروی مسلح دنیا رو داریم و هیچ کسی به ما نزدیک هم نمیشه. خبرنگارمون اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید همراه ماست. اردوان، در حالی که گزارش‌هایی هست در مورد پیشرفت مذاکرات، طرفای پاکستانی دوباره به تهران رفتن، آقای ترامپ میگه که به یکی از دو صورت، یا رفتن دوباره به داخل ایران یا توافق کار رو تمام خواهد کرد. آقای ترامپ امروز دوباره تهدیدهای قبلی رو تکرار کرده. البته این باید اشاره بکنم چیزی که اتفاق داشت میافتاد روز سه‌شنبه که به باور بسیاری مسئله جنگ بود، باز هم با دستور آقای ترامپ عقب افتاد، چرا که گفت طرفهای ایرانی پیشنهاد تازه‌ای رو دارن و روی اون دارن کار میکنن. خبرگزاری تسنیم ساعتی پیش گفتش که طرف آمریکایی پیشنهاد 14 ماده‌ای رو که رد کرده بوده، یه پیشنهاد رو داده به طرف ایرانی و طرف ایرانی در حال بررسی هستش. تهدیدها از سمت ایرانی‌ها وجود داره. امروز آقای ترامپ بار دیگه تاکید کرد که این دیوار آهنینی که دور جمهوری اسلامی ایجاد شده به شدت داره کار خودش انجام میده. اون در جای دیگه از صحبتاش اشاره به متوقف کردن یک کشتی نفتکش با بار 2 میلیون بشکه نفت کرد و تاکید کرد که اونو برگردوندیم. عملاً نزدیک به 90 کشتی تا این لحظه توسط سنتکام به مبادی خودشون برگشت داده شدن در ایران و فشارهای اقتصادی به نظر میاد به اندازه‌ای هستش که جمهوری اسلامی داره میبره پای میز مذاکره. آقای ترامپ یک جای دیگه باز هم تاکید کرده، گفته که با همه این مسائل من اصلاً عجله‌ای برای توافق ندارم و اصراری ندارم که بخوام فکر کنم همه چیز باید الان اتفاق بیفته. اجازه بده به گفتگوی آقای ترامپ با آقای نتانیاهو هم اشاره کنم، اما قبل از که بخوام راجع به این صحبت کنم پیشنهاد میکنم یک صحبت از آقای ترامپ رو گوش کنیم و برگردیم. ما باید تنگه رو باز کنیم، فوراً باید باز بشه. بنابراین ما یه شانس دیگه بهشون میدیم. حتی من عجله‌ای نداریم. بعضی میگن که چون انتخاب میانداری است من عجله دارم، ولی من عجله‌ای ندارم. من میخوام که آدمای کمتری که کشته بشن. ما به هر حال طور دیگه هم میتونیم رفتار کنیم، ولی میخوام که تعداد تلفات کمتر باشه. فقط دارم فکر میکنم که آیا اونها به فکر خیر مردمشون هستن یا نه، برای اینکه بعضی از کارهایی که میکنن این رو نشون نمیده و الان عصبانیت زیادی در ایران هست برای اینکه مردم وضعیت زندگیشون خیلی بده و خشم زیادی در ایران هست که در گذشته ندیدیم. ببینیم چی میشه. بزرگترین مشکلی که الان اکسیوس داره راجبش صحبت میکنه گفتگو آقای ترامپ با آقای نتانیاهوست که در صحبت‌های امروزش آقای ترامپ تاکید کرده آقای نتانیاهو اون کاری رو انجام خواهد داد که آمریکا بخواد. این برمیگرده به اون گفتگوی دراماتیکی که به قول اکسیوس بین آقای ترامپ و
آقای نتانیاهو اتفاق افتاده. به گفته اکسیوس میگه آقای نتانیاهو از خشم به خودش میپیچیده بعد از گفتگویی که با آقای ترامپ کرده. مسئله مهمی که الان برای اسرائیل مطرحه، در حالی که ارتش اسرائیل کاملا آماده هر نوع درگیری و عملیات و به گفته فرماندهان ارتش و به گفته خود وزیر دفاع اسرائیل فقط منتظر چراغ سبز آمریکا بودن، حالا احساس میکنه طرف اسرائیلی ممکنه این توافق و میانجیگری پاکستان منتهی به یک توافق نسبی یا توافق نصف نیمه‌ای بشه که خواسته اسرائیل نیست و چنین چیزی باعث چنین گفتگوی به قول اکسیوس دراماتیک شده. آقای ترامپ امروز در صحبت‌های خودش گفته که هر چیزی که در واقع آمریکا بگه آقای نتانیاهو عمل خواهد کرد. نکته بعدی که الان وجود داره بحث نحوه برخورد در واقع همزمان در دو وجهی هستش که آقای ترامپ داره صحبت میکنه راجبش. آقای ترامپ داره میگه که مذاکرات انجام خواهد شد، آمریکا در رو برای مذاکرات باز نگه داشته، اما همزمان در بالاترین سطح آمادگی خودش برای برخورد نظامی با جمهوری اسلامی ایستاده. مسئله ای که آقای ترامپ رو در این به نظر میرسه موقعیت قرار میده به گفته فاینانشال تایمز این هستش که تازه وضعیت موجود نوک یک قله یخه. در واقع بقیه‌اش هنوز روشن نیست، چرا که تا الان قیمت‌ها و تغییر قیمت‌های بازار ناشی از فشارهای روانی و جو بازار بوده. حالا فاینانشال تایمز میگه آقای ترامپ داره نقطه دورتر رو میبینه، نقطه‌ای که واقعاً بحران‌های انرژی، حامل‌های انرژی برای نفت، گاز و بسیاری از میانات و چیزهایی که در صنعت استفاده میشه ذخیره‌ها رو به پایانه و در صورت چنین بحرانی عملاً وضعیت بازار ممکنه بسیار پرمخاطره پیش بره. آقای ترامپ داره تاکید میکنه بر اساس چیزی که بلومبرگ هم داره میگه، تلاش میکنه در حال حاضر با محوریت باز کردن تنگه هرمز مذاکرات رو پیش ببره و یک مهلت یک ماهه تعیین بشه پس از توافق و در اون مهلت یک ماهه به مسئله انرژی هسته‌ای پرداخته بشه. با اینکه امروز آقای ترامپ بار دیگه اشاره کرده، یعنی حرفی که از ابتدا حداقل تاکنون زده، اشاره کرده که مسئله فعالیت هسته‌ای ایران چیزی است که آمریکا هیچ وقت اون رو نخواهد پذیرفت. نکته دیگری که وجود داره در غرب بسیاری بر این باور هستند بخش از بحران‌های موجود در بازار نفت و حتی بورس در غرب ناشی از صحبت‌های مداوم و یا تکرار بعضی از مسائل، صحبت‌های متناقض آقای ترامپ که حالا بسیاری چشم دوختن ببینن که آیا با صحبت‌های امروز آقای ترامپ واقعا قرار هست چیزی تثبیت بشه یا نه. آقای ترامپ حرف آخرش امروز این بوده: یا امضا میکنن یا ما کار خودمون رو تمام خواهیم کرد. ممنونم از تو. اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید در واشنگتن. در تهران همسپاه پاسداران در واکنش به تهدیدهای کاخ سفید هشدار داده در صورت حمله آمریکا و اسرائیل به نقاطی که اونها تصور نمی‌کنند ضرباتی کوبنده وارد میکنه. محمد باقر قالیباف هم تاکید کرده تحرکات اخیر نشون میده دشمن به دنبال دور جدیدی از جنگ. این در حالی که بعضی منابع از جمله شبکه الحدث از پیشرفت جدی در روند توافق میان تهران و واشنگتن خبر میدن. همزمان وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم گفته در جمهوری اسلامی هماهنگی روزانه میان دستگاه دیپلماسی با فرماندهان نظامی برقراره. ما همه یک هدف داریم، در یک جهت حرکت میکنیم. بله، نیروهای مسلح همیشه قهرمانان ما هستند در هر شرایطی. بعضی‌ها هم باید جور چیزای دیگر رو بکشن. بعضی‌ها خون میدن، بعضی‌ها نام میدن، بعضی‌ها آبرو میدن، ولی همه برای یک هدف میدیم. همه در یک جهت حرکت میکنیم و فکر میکنم این تجربه 40 روز جنگ و بعد این حدود 30-40 روزی که بعد از جنگ در شرایط حاضر هستیم گواهی داد که چگونه دیپلماسی ما در خدمت منافع کشور قرار داده، پشت به پشت نیروهای مسلح ما حرکت میکنه، همدیگر رو تکمیل میکنیم. شاید روزی چند بار بنده و فرماندهان نیروهای مسلح اسلامی میبرن در حوزه محادث، با هم در تماس هستیم، هماهنگی صورت میگیره، در جلسات مختلف شرکت میکنیم و همه در یک مسیر حرکت میکنیم. هر جا هم که لازم باشه ما اقدامی بکنیم خواهیم کرد و ابایی هم نخواهیم داشت در اینکه مأموریت خودمون رو به درستی انجام بدیم. هر کسی هم که هر حرفی میخواد بزن.
همکار عملی شیرازی از لندن و آرام اسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما هستن. علی، این که دارن تهدید میکنن اگر دوباره رویارویی صورت بگیره جنگ رو فرامنطقه‌ای خواهند کرد. خب دفعه پیش منطقه‌ای کردن، فرامنطقه‌ای گمانم اشارهشون غیر مستقیم به اروپاست دیگه، نه؟ به نظر میاد که اینطوریه. اگر خبرهایی که امروز منتشر شد رو کنار هم بذاریم، در واقع به همون تشتت و از همگسیختگی در جمهوری اسلامی میرسیم. یعنی در حالی که الحدث خبر داد که پاکستان گفته متن در حال توافق در حال نهایی شدنه، در کنارش خبر داد که فرمانده ارتش پاکستان با احمد وحیدی فرمانده کل سپاه پاسداران دیدار کرده. بعد از اینکه این خبر منتشر شد شاهد اون فایل صوتی از قالیباف بودیم که میگفت نه اصلا به دنبال توافق نیستن و میخوان که حمله کنن و خودشونو دارن آماده حمله میکنن. و از اون طرف هم بیانیه سپاه پاسداران رو داشتیم که میگفتش که ما در جنگ 40 روزه جنگ رو منطقه‌ای کردیم و این بار فرامنطقه‌ای میکنیم. خب ما میدونیم که در همین روزهای اخیر چندین مورد حملات تروریستی که منسوب به نیابتی‌های جمهوری اسلامی بود در شهرهای مختلف اروپایی به خصوص در لندن شاهدش بودیم. شاید یکی از موارد این باشه. یکی دیگر از موارد که قبلا هم مطرح شده بود موشک‌هایی بود که در واقع بردشون به اروپا میرسید و بارها این نکته مورد توجه قرار گرفت. این که بخواد اروپا رو با موشک هدف قرار بده خود دور از ذهنه، ولی اقدامات تروریستی که قبلا هم انجام داده بود و در واقع سابقه طولانی در این مورد داره با استفاده از گروه‌های تبهکاری در اروپا و همطور گروه‌های نیابتی اسلامگرایی که در شهرهای مختلف اروپایی داره، ممکنه که بخواد این اقدامات رو انجام بده. اما اون چه مسلمه بعد از دور اول مذاکرات که قالیباف رفت با ونس دیدار کرد، 21 ساعت هم طول کشید و درست لحظه‌ای که می‌خواستن به توافق برسن همین تیم احمد وحیدی، حسین طائب و ذوالقدر او رو در واقع وادار کردن که بدون دستاوردی به تهران برگرده. از همین جهتی که به نظر میرسه این دور از مذاکرات رو ترامپ روی فرمانده سپاه یعنی احمد وحیدی سرمایه گذاری کرده و داره مذاکرات رو با اون پیش میبره که ببینه آیا قدرت واقعی در جمهوری اسلامی در اختیار فرمانده سپاه هست یا همچنان که گفتم چند گروه قدرت هستن که هیچ کدوم هم نمیتونن با هم دیگه کنار بیان. آقای حسامی، به نظر میرسه که شاید آخرین روزها، شاید آخرین ساعات فرصت دیپلماسی قبل از شروع دوباره جنگ باشه. سیگنال هایی داره میاد، طرف ایرانی میگه که پاسخی از آمریکا دریافت کردن، پاکستانی ها دوباره به تهران رفتن. چقدر فکر میکنید که احتمال داره واقعا در یکی دو روز آینده به توافقی برسن؟ چند وقتی داریم این حرف رو میزنیم فرداد راجع به توافق. اگر برگردیم زمان ایاتون باشه بعد از دوره اول ترامپ، زمان بایدن، 4 سال ما اینو صحبت کردیم. بعدش هم که الان میبینی چه وضعیت. من فقط 2 نکته رو اشاره کنم شاید لازم باشه. یکی این که به نظر من نقش کشورهای منطقه، نه فقط آمریکا، و بعد وقتی راجع به کشورهای منطقه صحبت میکنم کشورهای ابرقدرت یا دارای قدرت در واقع ملموس رو هم من مد نظر دارم. هم چین هم روسیه نقش بسزایی به نظر من در این معامله منطقه‌ای دارن، چون اینجا دیگه فقط مسئله آمریکا و اسرائیل نیست. همونجور که می‌بینید کشورهای منطقه هم ضعف و قدرت جمهوری اسلامی و ضعف و قدرت آمریکا و اسرائیل هم رو متوجه شدن. بنابراین من فکر کنم این سازوکارهای امنیتی منطقه‌ای قوی‌تر میشه، مخصوصا من فکر کنم با اون نظم جهانی که داره عوض میشه نقش چین در منطقه و تشکیل دادن اتحادیه‌ها یا سازوکارهای امنیتی بیشتر میشه. این یکی. دوم هم این که من فکر کنم پهپاد، جنگ‌های پهپادی روش و سازوکار جنگ رو عوض کردن و اینجاست که کشورهای منطقه علیرغم این صحبتایی که هم از ایران میشنوید از ترامپ واقعا راهکار نظامی رو من فکر نمی کنم هیچ کدوم مناسب بدونن در این مقطع زمانی که انجام بشه و این که میزنیم داغون میکنیم یا
جنگو به اروپا میکشیم یا جای دیگه، اینا جزء اون ویترین سازی و افکار عمومی و آمریکایی‌ها میگن flex your muscles، زورتون رو نشون بدن، نمایش زوره. بنابراین من اینو اینجوری میبینم. آقای حسامی، همین حین صحبت شما الان تصاویر زنده رو داریم از دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا که از سفرش از کنتیکت برگشته به واشنگتن. همین لحظات پیش خبرنگاران در مورد ایران ازش پرسیدن. آقای ترامپ گفتش که ما الان داریم با آدمای منطقی در ایران صحبت میکنیم. البته این حرف رو بارها زده بود در دفعات گذشته و گفته که باید جواب درست رو از طرف ایران بگیریم. علی، آیا این رو میشه ترجمه به این کرد که آقای ترامپ همچنان امیدوار هست به دیپلماسی در این روزهای پیش رو؟ به نظر میرسه آقای ترامپ طرح مذاکره رو به دو بخش تقسیم کرده. یعنی در بخش اول داره سعی میکنه که یک مذاکراتی رو انجام بده برای باز شدن تنگه هرمز و اگر این مذاکرات خوب پیش بره، تنگه هرمز باز شه، آمریکا هم محاصره دریایی رو برداره، در گام دوم در مورد موضوع هسته‌ای جمهوری اسلامی، اون 440 کیلوگرم اورانیوم غنی شده و همچنین فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی که باید به طور کلی تعطیل بشه، بعد از این مرحله در مورد اون صحبت می‌کنم. به نظر میرسه که در حال حاضر اون چیزی که آقای ترامپ بهش خوشبین هست برای مذاکره، همین مذاکره در چارچوب باز شدن تنگه هرمز است و تا زمانی که در واقع جمهوری اسلامی از اون مسائل هسته‌ای خودش، از اون در واقع 440 کیلوگرم اورانیوم غنی شده‌ای که در اختیار داره نگذره، هیچ توافقی بین جمهوری اسلامی و آمریکا امکان پذیر نخواهد بود. چون کلید واژه ترامپ در تمام صحبت‌هاش بدون استثنا اینه که جمهوری اسلامی نباید به سلاح هسته‌ای دسترسی داشته باشه و اورانیوم 60% غنی شده با یک مقدار غنیسازی بیشتر آماده میشه برای تولید بمب و این مقدار که جمهوری اسلامی در اختیار داره دست کم 10 تا 11 بمب میتونه تهیه کنه. بنابراین تا در اون مورد به توافق نرسن، سایه جنگ همچنان بر سر منطقه، بر سر جمهوری اسلامی و ایران خواهد بود. ولی به نظر میرسه در این مرحله ترامپ فقط تمرکز کرده رو بازگشایی تنگه هرمز و مذاکرات در این چارچوب، اگر مذاکراتی پا بگیره در این چارچوب خواهد. آقای حسامی، همچنان خبرنگاران دارن از آقای ترامپ سوال میپرسن، تصاویر زنده‌اش رو داریم میبینیم. آقای ترامپ گفته که روز تماس خوبی داشتم با اردوغان و گفته که ایران منتظر پاسخش خواهیم بود برای چند روز آینده. همکارانم اشاره میکنن که ظاهرا ترجمه همزمان هم داریم. اگه اجازه بدید بریم برای لحظاتی بشنویم آقای ترامپ چه داره میگه در پایگاه مشترک اندروز در حومه واشنگتن دی سی. تشکر کردم و البته ربطی به این قضیه نداشتم. میتونستم شاید ربطی داشته باشم، ولی تصمیم گرفتم که کنار بکشم تا اینها به یک نتیجه برسن. در ضمن بحث استفاده ابزاری است، افراد رو میندازن به زندان، خانواده هاشون نابود میشن، خودکشی میکنن. اینا همش کاری است که تحت دولت بایدن و دولت اوباما استفاده ابزاری از قوه قضاییه اوباما شروع کرد و بایدن هم ادامه داد. این کاری که کردن وحشتناک بوده و خب ما داریم از اینها به اینها غرامت میدیم بابت هزینه‌های وکالت و حقوقی و خیلی ها رو نابود کردن زندگی‌هاشون رو. همین چند روز پیش خوندم یه نفر سر همین قضیه خودکشی کرده. بنابراین میشه گفتش وحشیانه ترین چیزی بوده که من در سیاست شاهد بودم و حالا بعضیا میگن این استفاده ابزاری دقیقاً همینه. استفاده ابزاری کردن و ما اجازه نخواهیم داد که دیگه در این کشور چنین بشه. بنابراین هر کسی که در این فرایند دخیل بوده باید که پاسخگو بشه و واقعا این زندگی افراد نابود کرده و این غرامت ها هم چیز ناچیزی است. خیلی متشکرم. خب صحبت های آقای ترامپ در پایگاه هوایی مشترک اندروز در حومه واشنگتن دی سی در مریلند به پایان رسید. این بخش از صحبت هایی که او رو البته گرفتیم ربطی به ایران نداشت، اما همطور که بهتون گفتم در دقایق گذشته چند خبرنگار از آقای ترامپ در مورد ایران پرسیدن. آقای ترامپ گفتش که چند روزی منتظر پاسخ ایران خواهد ماند. گفت که با رئیس جمهوری ترکیه اردوغان صحبت
کرده، صحبت خوبی کرده و گفته که فعلا هیچ تخفیفی به ایران داده نخواهد شد تا توافقی به صورت کامل صورت بگیره. آقای حسامی، این نکته‌ای که آقای ترامپ میگه در گفتگوش با اردوغان صحبت خوبی داشته، گزارش متعددی هم هست در مورد اینکه شاید آمریکا به دنبال مسلح کردن معترضان ایرانی بوده، به خصوص از طریق گروه‌های کرد، هرچند که جزئیاتش واقعا مبهم هست، هنوز ما چیز زیادی نمیدونیم. ولی در چند روز گذشته بارها الان دوباره داریم زمزمه‌هایی از آقای ترامپ از اطرافیانش میشنویم در مورد وضعیت دشوار ایرانی‌ها، اینکه چقدر مردم معترض هستن. آیا این میتونه تبدیل به یک کارتی به نظرتون بشه اگر توافق به نتیجه نرسه برای فشار بر دولت تهران؟ جالبه دیگه، هم نقش کشورهای منطقه خیلی مهم میشه، مخصوصا احساس ناامنی با ناامن بودن یکیه. اینجاست که همجور که می‌بینید هم عربستان سعودی، هم کویت، هم امارات دارن سعی میکنن ادامه جنگ رو در واقع نتانیاهو دامن نزنه. من فکر کنم اینجا مهم میشه راجع به مسائلی که دیدید. خب خیلی حاشیه زیاده، همجور که میدونید نیویورک تایمز مقاله امروز چاپ کرده راجع به احمدی نژاد و اینکه اسرائیل و آمریکا در واقع با اون آدمای معقولی که صحبت میکردن توی ایران یکیشون احمدی نژاد بوده. بنابراین من این مسئله رو واقع من فکر کنم از یک مرحله ما عبور کردیم. این جنگ 38 روزه خیلی چیزا رو به هر حال مشخص کرد برای نقش کشورهای منطقه و حتی زورآزمایی و قدرت آمریکا. من فکر کنم اینجا این مسئله راه حل سیاسی، الان هم می‌بینید همین پیشنهادی که الان روی میزه، یعنی باز کردن تنگه هرمز و بعد به مسئله اتمی پرداختن، پیشنهاد جمهوری اسلامی بود، نه پیشنهاد دولت ترامپ. و اینجا باز من این رو می‌بینم که در این مقطع این در واقع عجله، هر موقع ترامپ یه جمله در میون میگه من عجله‌ای ندارم، این واقعا در حقیقت به این معناست که وقت مهمه، به خاطر که همونجوری که میدونید هم کنگره آمریکا الان باز دوباره میخوان مسئله رو مطرح کنن، چون توازن قوا قدرت ممکنه عوض شده باشه راجع به اینکه جنگ ادامه پیدا نکنه. هم از نظر اقتصادی و افکار عمومی این جنگ اصلا محبوب نیست. بنابراین من این رو هم میبینم که فشار داخلی هم خیلی تاثیر داره. ممنونم آقایون. علی شیرازی همکارم از لندن و آرام حسامی و استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. سنای آمریکا طرح پایان دادن به جنگ با ایران رو با رأی 50 در برابر 47 یک قدم جلو برده، اتفاقی که بعضی رسانه‌ها از اون به عنوان ضربه سیاسی به ترامپ یاد میکنن. چند سناتور جمهوری خواه به این طرح رأی ندادن و 3 نفر هم برخلاف حزبشون کنار دموکرات‌ها ایستادن. شماری از مخالفان دونالد ترامپ میگن دولت آمریکا از مهلت قانونی 60 روزه عبور کرده و تاکید دارن وقتی هنوز 15,000 نیرو و بیش از 20 ناو در منطقه است نمیشه گفت درگیری‌ها تمام شده. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، بالاخره بعد از چندین بار تلاش یک قدم به جلو رفتن سناتورهایی که میخوان قدرت رئیس جمهور رو برای شروع دوباره جنگ محدود بکنن، ولی خب این پایان کار طبیعتا برای اونها نیست. مجلس نمایندگان هست و بعد در نهایت هم وتوی رئیس جمهور. ولی خبر بسیار مهمی هست به خاطر اینکه بعد از 7 بار رأیگیری در طول 3 ماه گذشته این اولین بار هست که این اجماع حاصل شد، تصویب نشده. یعنی معنای سیاسیش از معنای حقوقیش به مراتب بیشتره. از نظر سیاسی و به زبان ساده یعنی اینکه کنگره آمریکا، مجلس سنای آمریکا با وضعیت مشابهی که در مجلس نمایندگان می‌دونیم به طور کل پشت ترامپ رو خالی کرده در مقابل جنگی که در ایران در جریان هست. این اتفاق میتونه برای ترامپ شخصا از نظر سیاسی بسیار مهم و خبر بسیار مهمی باشه. اما چه اتفاقی افتاد که به این حالت رسید؟ مشخصا رأی آقای کسیدی بود، سناتور جمهوریخواه ایالات لوئیزیانا. فردی بود که انتخابات مقدماتی رو باخت و این فرد دلیلش هم این بود که ترامپ از رقیب جمهوریخواهش حمایت کرد و این آدم که از نظر سیاسی هم چیزی برای از دست دادن نداشت و انگار بعدش هم نمی‌اومد یک انتقامی از ترامپ بگیره، پیش از رفتن یک لگدی هم زد به این صلاحیت جنگی ترامپ و به این لایحه رأی مثبت داد، به این قطع
قطعنامه رأی مثبت داد. این تا به اینجای کار هست و این که البته 3 تا سناتور جمهوری‌خواه دیگه هم تصادفاً غایب بودن در این جلسه احتمالاً مزید بر علت شد. اما حالا از نظر حقوقی چه اتفاقی میفته؟ از نظر حقوقی به این معنا هست که این طرح، این قطعنامه برای اولین بار وارد صحن علنی میشه، به طور جدی در موردش رأی‌گیری بشه. احتمالاً رأی میاره اینجا در مجلس سنای آمریکا و بعدش میره کجا؟ میره مجلس نمایندگان. در مجلس نمایندگان وضعیت مشابه هست. دفعه قبلی که اینها رأی گیری کردن 212 در مقابل 212 بود. یعنی یک رأی بیشتر نیاز دارن که این رو تصویب بکنن که احتمالش بسیار بالاست با توجه به اینکه مخالفت‌ها اینجا داره در بین جمهوری‌خواهان نسبت به عملکرد ترامپ افزایش پیدا میکنه. بعد که اونها هم تصویب کردن و بعد این تازه میرسه به میز آقای ترامپ. آقای ترامپ به عنوان فرمانده کل قوا این رو قطعاً وتو میکنه. وقتی که وتو کنه دوباره برمیگرده اینجا در کنگره آمریکا و وقتی که برگرده اینجا در کنگره آمریکا به عامل‌های مختلفی بستگی داره. قانونگذاران آمریکا باید 2/3 اونها متحد بشن که بتونن وتوی ترامپ رو بشکنن. بعید نیست چنین کاری، بستگی به مسئله زمانی داره، اینکه جهان در چه اوضاعی قرار داره، انتخابات میان دوره‌ای به کجا رسیده، وضعیت جنگ به کجا رسیده، اما شانسش بالا هست که اینها بتونن در نهایت وتوی ترامپ رو هم بشکنن و در یک مسیر طولانی شرایط به جایی میرسه که ترامپ حتی اگر بخواهد هم حق ارسال یک فشنگ رو به داخل ایران نخواهد داشت. این از وضعیت قوه مقننه در خصوص شرایط جنگ با جمهوری اسلامی. قوه مجریه را هم که میدونیم خبرش رو همین الان شنیدم کار کردی. اما تینک تانک ها هم مهم هستن، اتاقهای فکر آمریکا. من امروز در یک کنفرانس شرکت کردم که تقریبا تمامی افراد شاخص در حوزه پالیسی میکینگ یا در واقع ساخت پالیسی اینجا در آمریکا حضور داشتن. بریم نظر اونها رو هم بشنویم که اونها چه میگن و بعد برگردیم. راستش پیشبینی ترامپ خیلی سخته چون مدام نظرش عوض میشه، ولی امیدوارم، هرچند مطمئن نیستم، که به این نتیجه برسه که برای ادامه این مسیر باید هم فشار اقتصادی رو حفظ کنه و هم فشار نظامی رو بیشتر کنه. این یعنی حمله به مراکز نظامی و شاید حتی رفتن سراغ لایه‌های بعدی قدرت. مثلا در 9 اسفند علی خامنه‌ای و چند ده نفر از افراد نزدیکش حذف شدن، اما چیزی که می‌بینیم اینه که نفرات رده بعدی هم همچنان به انقلاب اسلامی وفادارن. آدم‌هایی مثل احمد وحیدی در سپاه. الان سوال اینه، اصلا می‌دونیم این افراد کجان؟ تو چه پناهگاهی هستن؟ اسرائیل یا CIA میتونن بهشون برسن؟ واقعیت اینه که نه، نمیدونیم. اما شاید اگر چند لایه پایین‌تر برن، آدم‌های سر کار بیان که منعطف‌تر باشن یا حداقل نخوان مردم خودشون رو بکشن و برای تغییر حکومت آماده‌تر باشن. اون وقت شاید به جای حاکمان سرکوبگر و دیکتاتور این شانس به وجود بیاد که رهبری روی کار بیاد که واقعا به مردم ایران اهمیت بده. فکر می‌کنم الان دیگر کاملا وارد مرحله‌ای شده ایم که هدف بلند مدت تغییر حکومت است. اینکه چطور به آن برسند از طریق ادامه فشار و محاصره سیاسی و اقتصادی حکومت خواهد بود. اینکه اجازه ندهند حکومت ایران از توافق احتمالی یا آتشبس نهایی منفعت اقتصادی قابل توجهی به دست بیاورد و بعد هم زمینه را آماده کنند تا مردم ایران کاری را انجام دهند که ترامپ امیدوار بود بعد از پایان این درگیری انجام دهند. یعنی کنترل کشورشان را دوباره به دست بگیرند. اما در مورد اینکه این افراد چه کسی بودن، این 2 نفر، فرد اول آقای می بود، فردی هست که در واقع رئیس نهاد FTD هست، بنیاد دفاع از دموکراسی ها، و دومین فرد هم فردی هست که مدیر نهاد فکری واشنگتن هست اینجا در واشنگتن. نظر هر دو مهم هست به این جهت که در ارتباط هستن با جریان‌های تصمیم گیر در آمریکا و این کنفرانس هم توسط نهادی موسوم به نهاد میدل ایست برگزار شده بود که در اونجا سفیر اسرائیل در آمریکا و خانم مورگن اورتگس نماینده ترامپ در لبنان هم حضور داشتن و صحبت‌های مشابهی رو مطرح کردن هر دوی این نفر. ممنونم از تو همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا. حین صحبت‌های مرضی دیدم که رئیس جمهوری ایران مسعود پزشکیان واکنشی داشته به چانه‌زنی‌ها با طرف آمریکا. آقای پزشکیان در پستی در شبکه اجتماعی اکس نوشته که ایران پیوسته به تعهداتش پایبند بوده و هر راهی رو برای جلوگیری از جنگ بررسی کرده. همه راه‌ها از طرف ما بازه. او گفته مجبور کردن ایران به تسلیم از طریق زور چیزی جز یک توهم نیست. احترام متقابل در دیپلماسی بسیار عاقلانه‌تر، ایمن‌تر و پایدارتر از جنگ. شاید سیگنالی برای نشان دادن به طرف آمریکایی که ایران برای دیپلماسی همچنان باز است. همزمان وزیر خارجه جمهوری اسلامی عباس عراقچی هم پستی گذاشته و گفته که افتخار میکنم که امروز میزبان دکتر صالحی ظریف و متکی در وزارت خارجه هستم تا به همکاران جان باختم و ندای احترام کنم.
و پیشتر هم او با طرف‌های پاکستانی دیداری داشته در مورد چانه‌زنی‌ها بین ایران و آمریکا. رویترز میگه جمهوری اسلامی در هفته‌های اخیر با ایجاد نقاط بازرسی در جزایر تحت کنترلش در خلیج فارس و اطراف تنگه هرمز و همینطور توافق‌های دیپلماتیک و گاه دریافت هزینه در حال تحکیم کنترلش بر تنگه هرمز. این خبر در حالی که بحث درباره احتمال حضور ناتو در منطقه برای حفاظت از مسیر کشتیرانی وارد مرحله تازه‌ای شده. پیشتر اعضای پیمان ناتو میگفتند بعد از تمام شدن درگیری‌ها و در قالب یک ائتلاف بزرگ وارد میدان میشن، اما حالا مقامات این ائتلاف از گفتگوهای غیر رسمی درباره نقشه‌آفرینی احتمالیشون در این آبراه استراتژیک خبر میدن، موضوعی که میتونه نشانه‌ای از یک تغییر تدریجی موضع اعضای این پیمان به تحولات منطقه باشه. علی حسن‌پور خبرنگارمون از برلین به ما پیوسته. علی، چه میدونیم در مورد نقشی که ممکنه فعالانه تر پیش از احتمالاً پایان جنگ اعضای ناتو بازی کنه؟ فرداد، موضوعی که مطرح شده باید گفت هنوز تصمیم رسمی برای ورود ناتو به تنگه هرمز نیست، اما خب آنچه اهمیت داره این هستش که در مواضع و ادبیات مقامات ائتلاف ناتو تغییرات اساسی رخ داده. تا پیش از این بهش اشاره کردی، کشورهای عضو ناتو تاکید می‌کردن که قصد ندارن تا زمان پایان درگیری وارد جنگ و تنگه هرمز بشن، اما حالا می‌بینیم مقامات ناتو از گفتگوهای غیر رسمی درباره این موضوع صحبت می‌کنن. مارک روته دبیرکل ناتو گفته شرایط پویایی هست و او همواره به این موضوع فکر میکنه که آیا ناتو میتونه نقش موثری در بازگشایی تنگه هرمز ایفا بکنه یا خیر. همزمان فرمانده عالی نیروهای ناتو در اروپا هم در این مورد صحبت کرده، گفته که به این موضوع داره اون هم فکر میکنه، گفته باید ابتدا جهتگیری سیاسی مشخصی رخ بده و بعد از اون میشه در این خصوص برنامه‌ریزی‌های رسمی رو انجام بدیم. به نظر میاد افزایش فشارهای اقتصادی ناشی از ادامه بسته بودن تنگه هرمز حالا باعث شده ما شاهد چنین تغییر موضعی از سوی ناتو باشیم و برخی اعضای ناتو حالا دیگه نگاه متفاوتی نسبت به گذشته پیدا بکنن. گزارش‌ها میگن چندین کشور عضو از ایده کمک به عبور کشتی‌ها از تنگه هرمز به شدت حمایت میکنن، اما خب هنوز اجماع کامل بین همه اعضا وجود نداره و برخی کشورها همچنین تمایلی ندارن وارد این درگیری‌ها بشن. با این حال قرار هستش که رهبران کشورهای عضو ناتو در روزهای 7 و 8 ژوئیه در آنکارا با همدیگه دیدار بکنن. باید ببینیم، باید دید که نتیجه این دیدار چه خواهد شد. اما فرداد، اگر ناتو سرانجام وارد این جنگ بشه، چنین اقدامی میتونه به معنای تغییر در راهبرد این ائتلاف نظامی نسبت به جنگ ایالات متحده و اسرائیل علیه جمهوری اسلامی باشه. خبر بعدی هم خب دیدیم همزمان خبرگزاری رویترز در یک گزارشی بسیار مفصل و تحقیقی نوشتش که جمهوری اسلامی در هفته‌های اخیر با ایجاد نقاط بازرسی در جزایر تحت کنترل خودش در خلیج فارس و اطراف در واقع تنگه هرمز توافق‌های دیپلماتیک و همچنین سازوکارهای مختلفی برای عبور کشتی‌ها از این آبراه به کار گرفته، سازوکارهایی که تنها به حضور نظامی محدود نمیشه و شامل هماهنگی‌های مستقیم بین دولت‌ها، بررسی اطلاعات کشتی‌ها و همچنین نقش سپاه پاسداران در نظارت در واقع تنگه هرمز و کنترل بر در واقع کشتی‌های عبوری از تنگه هرمز باشه. این گزارش همچنین میگه برخی کشتی‌ها برای تضمین عبور از تنگه هرمز حتی مبالغی به جمهوری اسلامی پرداخت میکنن، در حالی که خب میدونیم وزارت خزانه‌داری ایالات متحده نسبت به پیامدهای تحریمی چنین پرداختهایی هشدار داده بود. در چنین شرایطی خب موضوع امنیت کشتیرانی در تنگه هرمز بیش از گذشته حالا به یکی از نگرانی‌های کشورهای غربی و اعضای ناتو تبدیل شده، موضوعی که میتونه یکی از دلایل افزایش بحث‌ها در خصوص احتمال نقش آفرینی ناتو باشه. بنابراین اگرچه بر اساس گزارش‌های منتشر شده ایالات متحده هنوز درخواست رسمی برای ورود ناتو به تنگه هرمز ارائه نکرده، اما خب تغییر رویکرد ناتو نشون میده که احتمال نقش آفرینی ناتو در تنگه هرمز دست کم دیگه یک سناریوی دور از ذهن محسوب نمیشه و شاید حتی به زودی به مرحله عملیاتی هم برسه. بسیار خب، ممنونم از تو علی حسن‌پور خبرنگارمون از برلین با ما.
دوباره در این دقایق گذشته جزئیات بیشتری در مورد چانه‌زنی‌ها بین تهران و واشنگتن در رسانه‌ها منتشر شده. آکسیوس که میدونید خیلی از نزدیک که تحولات این مذاکرات رو دنبال میکنه میگه که پیشنهاد جدید صلح ایران تماسی پرتنش بین ترامپ و نتانیاهو رو برانگیخته. آکسیوس میگه که 3 منبع گفتن که رئیس جمهوری ترامپ و بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل روز سه‌شنبه در یک تماس تلفنی دشوار درباره تلاش جدید برای دستیابی به توافق با ایران گفتگو کردند و یک منبع گفته که نتانیاهو بعد از تماس به گفته آکسیوس موهاش آتش گرفته بود، نشانه از احتمالاً نارضایتی نخست وزیر اسرائیل از پیشرفت احتمالی مذاکرات بین تهران و واشنگتن که سیگنال هایی وجود داره که داره به نتایجی میرسه، هرچند هنوز بسیار زود هنگام هست برای هر نوع قضاوتی. وزارت خارجه آلمان به احمد صمدی خبرنگار ایران اینترنشنال گفته بررسی بخش از پرونده‌های ویزای ایرانیان به ویژه ویزای دانشجویی و شغلی از سفارت آلمان در تهران به سفارت این کشور در ایروان منتقل شده. بر اساس بررسی نهایی درخواستایی که پیش از آغاز جنگ ثبت شدن در هفته‌های اخیر آغاز شده این درخواست. جزئیات بیشتر از همکارم احمد صمدی. دست کم در 1 سال گذشته متقاضیانی که برای امور کنسولی و دریافت ویزا به سفارت جمهوری فدرال آلمان در تهران مراجعه کردن با مشکلات عدیده‌ای مواجه بودند، به طوری که تجمعات زیادی رو در مقابل سفارت آلمان و همچنین کنسولگری این کشور و دفاتری که خدمات کنسولی ارائه میدن برای دولت آلمان برگزار شد و باعث شد که خب ما این موضوع رو پیگیری بکنیم از وزارت امور خارجه فدرال آلمان که چه اتفاقی افتاده. در 1 سال گذشته با توجه به اتفاقات و تحولاتی که در داخل ایران رخ داد و همچنین درگیری هایی که بین جمهوری اسلامی و همچنین ایالات متحده و اسرائیل رخ داد، کار سفارت آلمان هم تا حدود زیادی محدود شد و در مقاطعی باعث شد که کارمندان سفارت آلمان به کشورشون برگردن و متوقف بشه ارائه خدمات کنسولی به ایرانیان. پیگیری هایی که انجام شد در نهایت خب سفارت آلمان و همچنین وزارت خارجه این کشور اعلام کردن که با ظرفیت محدود کار میکنن، اما جنگ 40 روزه باعث شد که عملاً هیچ فعالیتی در سفارت آلمان در تهران انجام نشه. با گذشت بیش از 2 ماه از در واقع جنگ و در واقع آتش‌بسی که الان برقرار هست، شمار زیادی از متقاضیان با ما تماس گرفتن در شبکه ایران اینترنشنال و خواستار پیگیری وضعیت خودشون شدن. وزارت امور خارجه آلمان به ما پاسخ داد که کسانی که پیش از جنگ ثبت نام کرده بودند برای دریافت ویزا، چه ویزای تحصیلی چه ویزای کاری، اونها بررسی پروندهشون به سفارت این کشور در ایروان موکول شده و به محض اینکه بررسی ها به پایان برسه از طریق شرکت TLS کانتکت به متقاضیان اعلام میشه که برن و ویزاشون رو دریافت بکنن و به آلمان سفر کنن. بخشی دیگه هم هستن که خب اونها پرونده هاشون روند دیگه رو داره، یعنی دیرتر اقدام کردن. وزارت امور خارجه آلمان به ما گفته که داره بررسی میکنه که پرونده این افراد و افرادی که در واقع بخشای دیگه ای رو دنبال میکنن برای دریافت ویزاشون، اونها رو هم احتمالاً به ایروان دعوت بکنن، پرونده هاشون به ایروان بره و در اونجا بررسی ها انجام بشه و اگر قرار باشه که به اونها ویزایی داده بشه ارائه بشه. ضمن اینکه تاکید وزارت خارجه آلمان این هستش که متقاضیان حتما وبسایت سفارت این کشور در ایران رو دنبال بکنند. انتشار قانون جدید طالبان درباره طلاق با نام اصولنامه تفریق زوجین موجی از نگرانی درباره وضعیت حقوق زنان و احتمال تشدید کودک همسری را در افغانستان ایجاد کرده. بر اساس این قانون سکوت یک دختر به عنوان رضایت او برای ازدواج تلقی میشه، اقدامی که به گفته منتقدان زمینه‌ساز افزایش کودک همسری و ازدواج‌های اجباری میشه. فعالان حقوق بشر میگن در شرایطی که فقر گسترده در افغانستان تاثیر زیادی روی وضعیت خانواده‌ها گذاشته، چنین مقرراتی عملاً راه رو برای ازدواج کودکان حتی در سنین پایین‌تر هموارتر میکنه. همکارم رازی دانش از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. رازی، از نظر حقوق بشری این قانون چه پیامدی برای وضعیت کودکان به ویژه دختران زیر سن قانونی داره در افغانستان؟
البته این قانونی که چند روز پیش منتشر شد توسط وزارت عدلیه طالبان واقعا هر یکی از اون بندهای اون صحه دیگه‌ایه بر این که طالبان واقعا میخوان چیزی به اسم حقوق زنان و حقوق برابر برای زن و مرد وجود نداشته باشه. این قانون که به اسم اصولنامه تفریق زوجین منتشر شد در واقع یک دستورالعمل قضایی طالبانه بر اساس برداشت و تفسیر اونها از شریعت و هیچ گونه همخوانی با دستورالعمل‌ها یا با قوانین مدرن بین‌المللی وجود نداره. هیچ همخوانی با حق برابری زن و مرد نداره. در یکی از این بندها در پاسخ به سوال تو اینکه چه نگرانی‌هایی رو بیشتر دامن زده، مسئله حقوق بشر، مسئله حقوق دخترانه، به ویژه دختران کم سن و سال. مثلا یکی از این بندها میگه که اگه مثلا یک دختر شاید 13-14 ساله زیر سن قانونی رو یکی از اقاربش، نه حتی پدر و پدر بزرگش، یکی از اعضای مرد خانواده به عقد ازدواج کسی در بیارن، اون دختر دیگه هیچ گونه شکایتی نمیتونه بکنه و اگر هم بخواد شکایتی بکنه باید صبر بکنه تا به سن قانونی برسه و تمام این سالها رو باید تو اون عقد نکاح بمونه. این واقعا وحشتناکه. حالا طالبان نه تنها حق آموزش و تحصیل و کار رو از زنان گرفتن، حالا حق انتخاب همسر رو هم و یا اینی که با شریک زندگیشون آیا بخوان بمونن یا نمونن هم این حق رو هم دارن از اونا میگیرن. فرداد در چنین شرایطی اصلا چه سازوکاری برای حمایت از قربانیان احتمالی وجود داره؟ ببین، اول بذار برگردم به خود این اصولنامه که درباره طلاق چه بندهای دشواری رو سر راه زنان گذاشته. یعنی اگر زنی نخواد توی ازدواجش بمونه، در واقع باید از 7 خوان طالبان بگذره، باید شاهد بیاره، باید رضایت شوهرش باشه. یعنی به محض اینکه شوهر بگه من نمیخوام طلاق بدم همسرم رو، این خانم حتی اگر مورد خشونت قرار گرفته باشه یا حتی اگر نفقش پرداخت نشده باشه باید تو اون ازدواج بمونه. یکی از بندهای شاید بگیم خنده دارتر اینه که اگر زنی در افغانستان همسرش مفقود شده باشه و بیاد به دادگاه مراجعه کنه و بگه همسر من نیست، مفقود شده و هیچ کسی اطلاعی از اون نداره، این ازدواج نه تنها فسخ نمیشه، نه تنها هیچ سازوکاری در حمایت اون وجود نداره، بلکه دادگاه تشکیل میشه، پرونده شاید تشکیل بشه. اما در نهایت این اصولنامه میگه کسی که این حق طلاق رو برای این زن امضا میکنه شخص هیبت الله آخوندزاده است. رهبر طالبانی که در قندهار نشسته باید امضا بکنه که آیا یک زنی که مثلا در کابل، در پنجشیر، در هرات یا در هر کجای افغانستان اگر شوهرش مثلا چند ماهیه، چند سالیه مفقود شده، شخص هیبت الله آخوندزاده باید امضا بکنه. این سازوکار حمایتی، چیزی که اونا دارن میگن که حق زن رو ما بر اساس شریعت داریم میدیم. حالا در جواب این اتفاق چند روز پیش ذبیح‌الله مجاهد شاید همین چند ساعت پیش گفتش که البته یه سری، حالا ما میگیم اسمش بهانه جویی میتونه باشه، این که گفت این شرایطی رو که ما تصویب کردیم برای ازدواج‌هایی که پیش از به قدرت رسیدن طالبان یا پیش از تصویب این اصولنامه انجام شده شامل اونا نمیشه، بلکه از این به بعد اگر ازدواج اتفاق بیفته این اصولنامه، این موارد شامل اون ازدواج‌ها میشه که این هم در نوع خودش وحشتناکه. اون کودک همسری رو داره هرچی بیشتر و بیشتر دامن میزنه. وقتی پدری به خاطر فقر دخترش رو مثلا در بدل شاید بگیم مثلا $100 $500 داره میفروشه، حالا یک عضو دیگه مرد میتونه این کار رو انجام بده و این دختر هیچ گونه حق انتخابی نداره و هیچ گونه رضایتی رو نمیتونه از خودش نشون بده و این واقعا وحشتناکه برای زنان در افغانستان. ممنونم از تو همکارم رازی دانش در واشنگتن. پیش از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا شما رو به کارائیب ببریم. تصاویر زنده رو می‌بینید از نزدیکی سفارت آمریکا در هاوانا در کوبا. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا امروز گفت که ایالات متحده در حال آزاد کردن کوبا، اما مشخص نکرد که گام بعدی واشنگتن در قبال این کشور چه خواهد بود. همه اینها همزمان با این هستش که ساعتی پیش در تحولی مهم به وزارت دادگستری آمریکا رائول کاسترو رهبر پیشین کوبا رو به قتل و توطئه برای کشتن شهروندان آمریکایی متهم کرد. این پرونده مربوط به سال 1996 زمانی که 2 هواپیمای غیرنظامی متعلق به یک گروه امدادی توسط جنگنده‌های کوبانی سرنگون شدند. نشانه‌های دیگر از اینکه شاید ایالات متحده دنبال تغییر حکومت، تغییر رژیم در هاوانا باشه، تنها چند روز بعد از اینکه رئیس CIA هم به هاوانا سفر کرد. برنامه رو با همین تصاویر از کوبا به پایین می‌بریم.